اجازه از کاراتون فیلم بگیرم؟ از کارا من بیا بیرون بذار مامان بهت زنگ میزنه هیچ فعلا نه هر شماست؟ کدوم؟ این این نه من اون بریم نه اون یکی دیگه اینجوری بود
دوستان امیدوارم از دیدن ویدیو لذت کافی رو برده باشید. خوشحال میشم نظر و پیشنهاداتتون رو در قالب کامنت با ما در میون بذارید. تا ویدیو بعدی، خدایا رو نگهدارتون.